با مقصد بلند برداشتن ملکه مهارت جودوچیان ولایت سوخت و آماده نمودن آنها به مسابقه‌های بانفوذ در پیش ایستاده با تشبث دیرکتوری مؤسسه دولتی مکتب ورزشی دهه زرافشان ناحیه جبار رسولوف شاهین گلوف در این دهه مشق‌های دسته‌جمعانه جودوچیان ولایت راه اندازی شدند. برای بلند برداشتن ملکه مهارت ورزشکاران مربی پرتجربه کشور رزق‌الدین رجبوف از شهر دوشنبه دعوت کرده شد تا به جودوچیان مشق و تمرین دهد. در مشق‌های دسته‌جمعی در برابر نورسان و جوانان ورزش دوست جودوچیان پرتجربه کشور مسعود احمدزاده، فیروز ملیبایزاده، نصرالدین علی مردانوف از شهر دوشنبه، مهرزاد صوفیوف، محمد اقبال توشوف، ولی محمد باکیوف، مجیب مهراب جانزاده، حکیم اودینف، رجب محمد حسین زاده و نیاز باکی باکیف از ولایت سوخت اشتراک دارند. مشق‌های دسته‌جمعی همه روزه دو مرتبه از روی طلبات‌های ضروری راه‌اندازی گردیده ورزشکاران هم حالت جسمانی خود را انکشاف می‌دهند و هم نازکی‌های این نمود المپی ورزش را می‌آموزانند. بنابر اطلاع مسئولین ساحه برگزاری چنین مشق‌ها برای رشد و رواج جودو و به دستاوردهای ارزنده مشرف شدن جودوکاران کشور مساعدت می‌کند. ما شکرانه استقلالیت جمهوری تاجیکستان می‌کنیم که در این آرامی، در این امنیت، در این صلح و ثبات ورزشکاران ما به یگان مانگی مشق‌های دسته‌جمعی را در هر یک گوشه و کنار جمهوری می‌گذرانند. ما از ناحیه مسجد دعوت شدیم به این تالار، ورزشکاران ما هم اشتراک کردند. بسیار اقدام خوب پیشروی است. این خیلی مشق‌های دسته‌جمعی زیاد شوند، ورزشکاران را سرجم کنند و متحد میشوند و در مسابقه‌های بیرون از جمهوری با پرچم تاجیکستان را بلند می‌بردارند. برای در سطح بلند گذاشتن تمرین‌های دسته‌جمعی در دهه زرافشان تمام شرایط‌های مساعد فراهم آورده شدند. تالار ورزشی با هیزم و انگشت گرم کرده شده برای برگزاری مشق‌ها مساعد میباشد. ورزشکاران با جای خواب و خورد و خوراک تامین کرده شدند. مورد به ذکر است که نمود جودو با تشبث و دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و فدراسیون جودوی کشور سال از سال در تاجیکستان رشد و رواج یافته ایستاده ورزشکاران کشور به دستاوردهای ارزنده نائل گردیده ایستادند. مورد به ذکر است که نمود جودو با تشبث و دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و فدراسیون جودوی کشور سال از سال در تاجیکستان رشد و رواج یافته ورزشکاران کشور به دستاوردهای ارزنده نائل شده ایستادند.